بیننده اقتصاد و بازار هستیم. با من سیما قیاسی از استودیو ایران اینترنشنال در لندن. ابتدا سرخط خبرهای اقتصادی. بحران فزاینده بخش مسکن در ایران، صدور پروانه ساخت در سال گذشته و در تهران 50% کاهش یافت. صف مسکن در هزینه خانوارها به 70% رسیده. قطع برق مشترکان خانگی، یک عضو اتاق بازرگانی از توقف 15 ساله سرمایه گذاری در ساخت نیروگاه خبر داد. رسانه ها نوشتند پایتخت نه برق دارد نه هوا. به دنبال رکود تورمی در بازار مسکن، مرکز آمار از کاهش بیش از 50% پروانه های ساختمانی صادر شده در تهران خبر داد. بنابر اعلام مرکز آمار، در زمستان سال 1402 پروانه های صادر شده برای احداث ساختمان نسبت به فصل گذشته نزدیک به 55% و نسبت به فصل مشابه سال قبل نزدیک به 51% کاهش داشته. روزنامه جوان عملی نشدن وعده دولت را عامل بحرانی شدن وضع حوزه مسکن دانسته. این روزنامه نوشته در شهرک‌های بزرگ داشتن یک سقف بالای سر بیش از 70% از درآمد خانوار را می‌بلعد. جوان با اشاره به فشار اقتصادی ناشی از هزینه مسکن نوشته در این وضعیت جوانان نیز رغبتی به تشکیل خانواده ندارند و طرح‌های جوانی جمعیتی پیشرفتی نخواهند داشت. معاون اتاق تعاون ایران نیز از افزایش نرخ تورم مسکن به بالای 42% خبر داد. علی مطیع جهانی همچنین با اشاره به افزایش سهم مسکن در سبد هزینه خانوار گفته تورم مسکن در سبد خانوار بالاترین نرخ تورم را دارد. رضا غیبی، روزنامه نگار اقتصادی، همراه ما هستند. وقتتون بخیر جناب غیبی. کاهش پروانه های ساخت به چه معناست؟ چه تأثیری میگذاره در واقع؟ دلیلش چی میتونه باشه؟ خب کاهش پروانه‌های ساخت رو در ساده‌ترین حالتش میشه اینجوری تفسیر کرد که ما شاهد کاهش تولید مسکن در کشور هستیم، روندی که به نظر میرسه از سال گذشته آغاز شده و اگر این شرایط کماکان ادامه داشته باشه در ایران، روند کاهش تولید مسکن هم همچنان ادامه دار خواهد بود. دلیلش هم میشه دلایل متعددی براش متصور بود. یکی این که به واسطه اون رکود تورمی که در ایران شکل گرفته، مخصوصا در حوزه مسکن، و که افزایش قیمتش هم تورمش هم بیشتر از سایر بخش‌ها هست در حال حاضر، بخشی از اون بدنه تولید کنندگان مسکن به واسطه کمبود نقدینگی از بازار تولید خارج شدن. یک بعد دیگرش میشه بحث تقاضا، کاهش تقاضایی که ایجاد شده برای مسکن تولید رو کاهش داده، و بخش دیگری هم میشه براش متصور بود و اون این که اساساً توجیه اقتصادی دیگر حتی برای سازندگان بزرگ نداره که بخوان سرمایه های خودشون رو تبدیل به مسکن بکنن، مسکنی بسازن و به فروش نره و به منتظر بمانن تا ببینن کی قرار است بازار رونق بگیره. این عوامل در کنار هم به نظر من باعث شده که امروز شاهد این اتفاق در بازار و با حوزه تولید مسکن باشیم. اون وقت چه تأثیری میتونه روی اقتصاد، روی بازار مسکن بگذاره و اقتصاد خانوار؟ مشخصا دلیل تأثیر اصلیش میتونه افزایش قیمت مسکن به واسطه کاهش تقاضا باشه. این اتفاق در یک بازه میان مدت تأثیر خودش رو نشان خواهد داد و اگر تقاضا به حالت عادی برگرده، در اون نقطه میشه گفت یک عاملی خواهد بود برای محرکی خواهد بود برای رشد قیمت ها. در کنار این موضوع ما بحث افزایش قیمت اجاره بها رو هم خواهیم داشت و تمام اینها، چه افزایش خرید قیمت خرید مسکن چه افزایش اجاره بها، تأثیرش مستقیما وارد میشه به سبد هزینه‌ای مردم و سهم مسکن رو در سبد هزینه افزایش میده که خود این هم میتونه تعادل و توازن بین کالاهایی که در سبد هزینه و خرید مردم وجود داره رو برهم بزنه و به باور من اون بحث معیشتی رو بیشتر از پیش به بحران بکشونه. ممنون از شما رضا غیبی، روزنامه‌نگار اقتصادی، که همراه ما بود. یک عضو کمیسیون انرژی اتاق بازرگانی میگوید حدود 15 سال است که نه دولت و نه بخش خصوصی روی صنعت نیروگاهی سرمایه گذاری نکردند. همین رضا صالحی به ایلنا گفته
درآمد وزارت نیرو با افزایش قیمت برق در بخش خانگی و صنایع بالا رفته، اما سرمایه گذاری مناسبی برای حل مشکل نشده. به گفته این فعال حوزه انرژی، در چنین شرایطی تفاوت تولید و مصرف بالا می رود و خاموشی به خانه ها می رسد. روزنامه دنیای اقتصاد در مطلبی با عنوان نه برق نه هوا، با اشاره به قطعی مکرر برق و آلودگی هوا در تهران نوشته تابستان در پایتخت غیر قابل زیست شده. بنابر این گزارش، طی 2 روز گذشته از ساعت 11 صبح تا 11 شب برق محله های گسترده ای از پایتخت به شکل سریالی به مدت 2 تا 4 ساعت قطع شده. دنیای اقتصاد با اشاره به اینکه پیشتر به جای قطع برق افت ولتاژ صورت می گرفت نوشته دور همه مدیران شهر و سیاستگزاران این شرایط را ایجاد کرده. معاون تجارت خارجی تبانی رشد مصرف برق در 1 ماه گذشته را بیش از 8% اعلام کرده. محمد الله داد این میزان رشد را بیش از 3 برابر میانگین جهانی دانسته و گفته فشار زیادی به شبکه برق وارد می شود. این مقام مسئول افزایش مصرف برق در فقط در استانهای خوزستان، هرمزگان و بوشهر را معادل مجموع برق مصرفی استان مرکزی اعلام کرد. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه از پنسیلوانیا همراه ما هستن. وقتتون بخیر جناب ماشینچیان. رسانه‌های حکومتی کماکان وضعیت به وجود اومده رو حاصل از مصرف بالای مردم، مصرف خانگی میدونن و در واقع عواملی مثل ماینرهای بیت کوین. نظر شما چی؟ درود بر شما. ببینید، یه وقتی هست که مصرف کشور 3% یا 5% بالاتر از تولیده. اونجا میشه ادعا کرد که افزایش مصرف باعث ناترازی و خاموشی شده. در حال حاضر تولید برق کشور طبق آمار رسمی به 25% کمتر از مصرف کشور میرسه. دوباره یه وقت هست که ما 25% رشد مصرف داشتیم. باز اونجا سیاستگزار میتونه بهانه بیاره بگه که ما برای این افزایش مصرف آمادگی نداشتیم، ولی افزایش مصرف به گواه خودشون در حدود 8% بوده. یعنی کسری تولید ما 3 برابر رشد مصرفمون بوده. با این اعداد و ارقام هیچ بهانه‌ای پذیرفته نیست. مصرف برق ماینرهای بیت کوین رو دوباره بهانه کردن، همونطور که به درستی اشاره کردید، دقیقاً در روزهایی که قیمت جهانی بیت کوین سقوط کرده، در حالی که در اوج قیمت بیت کوین که طبیعتاً استخراج بیشتری اتفاق می‌افتاد در همه دنیا، ما این ناترازی رو نداشتیم. مردم رو به خاطر مصرف بالا سرزنش می‌کنن، در حالی که مصرف برق ایران نسبت به جمعیت و توسعه یافتگی به هیچ وجه بالا نیست و در مقایسه با سایر کشورهای مشابه اتفاقاً بسیار پایینه. به عنوان نمونه، مصرف برق ایران نصف عربستان و عمان و کویت، 1/3 امارات و 1/5 قطره. بنابراین مصرف برق مردم ایران به هیچ وجه بالا نیست. به ویژه در روزهای بالای 40 درجه تابستان افزایش مصرف کاملا طبیعی و قابل پیش بینی هست و فشار دولت به مردم برای کاهش مصرف یا قطع کردن برق به هیچ وجه قابل قبول و منصفانه نیست. چه به ماشینچیان، دولت پزشکیان چه کاری میتونه بکنه برای بهبود وضعیت صنعت برق و شرایطی که مردم دارن پشت سر میذارن؟ بله، سوال خوبی میپرسید. به خاطر اینکه شما از اینترنت و بنزین تا گشت ارشاد روی هر موضوعی دست بگذارید، گفته میشه که این موضوع در حوزه اختیارات رئیس جمهور نیست. اما در مورد مسئله برق دیگه این بهانه کار نمیکنه. اما متاسفانه نخستین اظهار نظرهای آقای پزشکیان در جمع اقتصاددانان حکومتی بسیار ناامید کننده بود. ایشون تایید و پافشاری کرد که راه حل ناترازی برق در ایران مدیریت مصرف، یعنی فشار آوردن به مردم برای کاهش مصرف برق به عوض سرمایه گذاری در تولید برق. علتش این است که قربانی اول کسری بودجه و ولخرجی های ایدئولوژیک جمهوری اسلامی بودجه عمرانی و زیرساخت کشوره. حتی دارایی های بین نسلی ایران امروز داره صرف مخارج جاری دولت میشه. در چنین شرایطی پولی برای سرمایه گذاری در زیرساخت برق کشور وجود نداره و این پشت گوش اندازی 15 ساله باعث شده که زیرساخت های کشور مستهلک بشن. الان بسیاری از نیروگاه های کشور با راندمان 30-40% دارن فعالیت میکنن. بنابراین اینها گناه مردم نیست که زیاد دارن برق مصرف میکنن. هر چقدر هم که مردم در مصرف برق صرفه جویی کنن، ادامه این وضعیت ممکن نیست و اوضاع روز به روز سختتر خواهد شد. تابستان امسال رو آقای پزشکیان میذاره به حساب دولت قبل و تشکیل کابینه و غیره، اما من به شما قول میدم که سال آینده هم همین آش و کاسه خواهد بود متاسفانه. ممنون از شما محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیترزبورگ از پنسیلوانیا. در انتها نگاهی داشته باشیم به چند خبر کوتاه اقتصادی.
گروه همراه اول با خرید 40% از سهام دیجیکالا بزرگترین سهامدار این فروشگاه اینترنتی شد. بر اساس اطلاعیه‌ای که دیجیکالا منتشر کرده، شرکت سرمایه گذاری خطرپذیر حرکت اول 40% از سهام این گروه را به قیمت 30,000 میلیارد تومان خریده. تابستان پارسال پس از انتشار عکسی از کارمندان زن دیجیکالا با پوشش اختیاری، ماموران اماکن فراجا ساختمان اداری دیجیکالا را به دلیل حجاب کارمندان زن این شرکت پلمب کردند. گزارش‌ها نشان می‌دهد اعتصاب پرستاران بیمارستان‌های دولتی با وجود تهدیدات حکومتی همچنان ادامه دارد. در ویدئویی که به ایران اینترنشنال رسیده می‌بینیم، پرستاران شاغل در بیمارستان صدوقی یزد امروز در اعتراض به پرداخت نشدن مطالباتشان، اضافه کاری اجباری، پایین بودن حقوق، سختی کار و شیفت‌های کاری طولانی از حضور در محل کار خودداری کردند. یادآوری میکنم میتونین ویدیوها و گزارش‌های خودتون از وضعیت اقتصادی ایران رو برای ما از طریق واتساپ و تلگرام به شماره‌ای که روی تصویر میبینین ارسال کنین. ویدیوهایی که برای ما میفرستین بخش مهمی از خبرهای ایران اینترنشناله. همچنین میتونین با آدرس bama@iranintel.com در تماس باشید. نظرات، انتقادات و پیشنهاداتتون رو برای ما بفرستید. سپاس از همراهیتون. اقتصاد رو در ایران اینترنشنال با اقتصاد و بازار دنبال کنید. میدونم خبرهای اقتصادی میتونه مهمترین خبرها باشه برای شما، چون تأثیر مستقیم روی زندگیتون داره.